نجر ان شاء الله. نبت لا زال نجر ان شاء الله. وای مادرم، وای مادرم، وای مادرم، وای مادرم. ماهلت الجسم یعنی نحیف و دل شکسته میری، جوونی اما مادر پیری، بهونه سفر میگیری. باکیت علیم یعنی بارون غصه ها میباره، چشای مادر ما تاره، دیگه علی شده بیچاره. منحدت الرکم یعنی تمون برات نمونده بانو، کی قلب تو سوزونده بانو، کی بال تو شکونده بانو. و ثبت الرأس یعنی بستی سری رو که پر درده، رنگ رخ تو مادر زرده، تو کوچکی جسارت کرده. جوری لگد خوردی که نمیتونی بلند شی از جات، جای خلاف رو بازوهات، داری میری کنار بابات. هیچ کسی ای وای من نگفت تو کوچه به اون کافر، نزن زن و جلوی شوهر، بمیره زینبت ای مادر. نبت مادر، وای مادرم، وای مادرم، وای مادرم. نجر ان شاء الله. ماهلت الجسم